و یه نکته خیلی مهم دیگر آن هم این بود که از زمانی که ژاپن شد، یعنی از دوره جومون، گه نداره، جومونگ نیست، جومون، و دوره کوفون، یعنی دوره پیش از تاریخش، تقریبا مثلا 200 سال قبل از میلاد، تا الان فقط یک کشور تونست ژاپن رو تصرف کنه. یعنی شما 2200 سال یه تاریخ دارید و یه سلسله. ما چند تا سلسله داریم؟ چقدر تغییر کردن؟ اونا یه سلسله دارن. لذا طی تاریخ هر چقدر اینا تجربه کسب کردن، فرهنگ ساختن، تمدن ساختن، هنر ساختن، همش به عنوان یه میراث گرانبها بهشون رسید. خب حالا من اگر بخوام یه سوالی مطرح بکنم، چند نفر از ما میدونه که تو دوره ساسانی چطوری میجنگیدن؟ یعنی فنون نظامی دوره ساسانی چطوری بود؟ چند نفر میدونن سابقه فالوده یا پالودک به کی میرسه؟ ما یه چیزهایی داریم اما خیلی چیزها رو نداریم، از دست رفته. در دوره حمله مغول میگن اینقدر کتاب توی بغداد ریختن توی آب، تو دجله، که پل، اونجا یه پلی بود، کتاب ها آمدن زیر پل بستن، آب بند اومد، سد شد. خب حالا چند سال دستاورد عظیم تمدنی بود رفت. میگن 12,000 پوست گاو روش با طلا اوستا رو نوشته بودن، اسکندر سوزوند. چقدر آثار تمدنی رو یونانی ها از بین بردن در دوره هلنستیک. شما هخامنشیان نگاه میکنی یه هنر عالی، بعدش میاد دوره اشکانی میبینی اصلا شبیه قبلش نیست. این تاریخ چینده شده. حتی تو دوره ساسانی تصور دقیق یا آگاهی دقیق هخامنشیان نداشتن، میگفتن کیانیان. بعدها ما اومدیم تو باستان شناسی و اینها پژوهشگران و باستان شناسا اومدن هخامنشیان شناختن. ژاپن این گونه نیست. ژاپن به مرور زمان هر چقدر انسان ساخت مال خودش بود.